سلام. می‌خوایم راجع به یکی از فیلم‌هایی صحبت کنیم که از شاهکارهای تاریخ سینماست و کمتر قدر شناخته شده، کمتر دربارش صحبت شدن. سال 2018 ساخته شده و الان میشه 6 سال گذشته از ساختش و توی این 6 سال ذهن مخاطبینی که این فیلم رو دیدن همچنان درگیر اینه که سرنوشت حائمی چی شده؟ آیا حائمی ناپدید شده، به قتل رسیده، فرار کرده؟ کمتر فیلمی رو سراغ داریم که ذهن مخاطب تا این اندازه نزدیک بشه به شخصیت‌های توی فیلم. همون حسی رو که شخصیت توی فیلم داره تجربه میکنه، مخاطب تجربه میکنه. یعنی شاهکار، یعنی فهمیدن جهانی که داره میسازه کارگردان. یعنی مو به مو میدونه که این فرم روایت چه داستانی رو داره روایت میکنه. فیلمی از سینمای کره جنوبی که وقتی من داشتم مرور میکردم فیلم‌هایی رو که در ادامه این پلیلیست بهترین فیلم‌های عمرم دربارشون صحبت کنم، دیدم چقدر فیلم از کره جنوبی من دارم. و جالب اینجاست که 2 سال پیش هم یک ویدیو ساختم درباره تاریخ سینمای کره که فکر میکنم جذاب باشه اگر ندیدید اون ویدیو رو، چون 2 سالی هم گذشته و احتمالاً خیلی ها ندیدنش. دوباره میذارمش اینجا لینکش رو تا ببینید. اما سینمای عجیبیه سینمای کره و اصلا ذهنیتی که این آدم‌های کره‌ای دارن. امیدوارم اصلا بتونم همه اون چیزی که توی ذهنمه به شما منتقل بکنم و دربارش گپ بزنیم. حامی این ویدیو هم سایت ایزی اسپاتیفای هست، ارزانترین و معتبرترین سایتی که میتونید از طریقش اکانت چت جی پی تی پلاس رو بخرید یا اسپاتیفای رو بخرید. بریم سراغ سوختن. این همش به این بستگی داره که ما این کلمه برنینگ رو که 2 معنا داره چطور معنا کنیم، چطور تفسیر کنیم. به معنای آتش زدن بدونیم یا به معنای زیباتر کردن بدونیم. خب فیلم سوختن الهام گرفته شده از یکی از داستان‌های کوتاه موراکامیه که اون داستان کوتاه رو من تو کانال تلگرام میذارم، بخونین، جذاب اگر فیلم رو دیدید یا میخواید ببینید که چطور از اون داستان الهام گرفته شده. و خود اون داستان الهام گرفته شده از یک داستان کوتاه از ویلیام فاکنره که درباره پسریه که پدرش یک انباری رو میسوزونه و این پسر باید بره در دادگاه شهادت بده درباره این داستان و بین وفاداری به خانواده و وفاداری به عدالت سر یک دوراهی مونده. از اون داستان موراکامی یک داستانی رو الهام میگیره، مینویسه که با فضای ذهنی موراکامی و شرق آسیا خیلی شرقی تر شده و بعد لی چانگ دونگ میاد باز از این داستان الهام میگیره و فیلمنامه‌ای رو مینویسه به نام سوختن و یه همچین عمقی داره این فیلم. از ویلیام فاکنر گرفته تا موراکامی و لی چانگ دونگ این عمق رو درست کردن و همین خاطره که واقعا رسیدن به مثل یک اقیانوسیه که رسیدن به اون تهش نیازمند شنا کردن عجیبیه. یعنی شاید نشه حتی رسید به ته داستان. اول داستان بگم، اول قصه بگم. میخوایم همه حرف اینه، میخوایم به این برسیم که حقیقت دیگه پاسخ یک پرسش نیست. حقیقت خود پرسشه، حقیقت خود مسئله است. همه فیلم راجع به همینه، راجع به این که حقیقت چیه و برخلاف اون چیزی که همه ما و تفکر مدرن امروزی و غربی‌تر فکر میکنن حقیقت یک پاسخ مشخصیه برای پرسش‌های ما، این نیست. در ذهن کره‌ای، در ذهن شرقی، در ذهن که میخوایم بیشتر از نگاه ذهن و نگاه شرقی به این مسئله نگاه کنیم، حقیقت خود اون پرسش است. حقیقت تجربه زندگی کردن در یک لحظه است. همون در سکانس اولیه حائمی میگه که من میخوام به آفریقا برم و درباره مفهومی صحبت میکنه به نام گرسنگی کوچک و گرسنگی بزرگ. این در فلسفه ذهن و در فلسفه شرقی ما اتفاقا چیزی داریم در همین راستا به نام شک کوچک و شک بزرگ. این گرسنگی کوچک و گرسنگی بزرگ رو میشه تعبیر کرد به همون شک کوچک و شک بزرگ. در اون فلسفه راجع به این صحبت میکنه که شک کوچک یا گرسنگی کوچک
به دنبال پیدا کردن حقیقت در زندگی مادی هستیم، در این جهان هستیم، در این هرم مازلو. وقتی که راجبی صحبت میکنیم و میگیم نیازهای اولیه ما، اونها گرسنگی‌های کوچک ما یا شک‌های کوچک ما هستند که به دنبال پاسخی برای اونها هستیم. مثلا چی؟ مثلا گرسنمونه، یا توی فیلم چند جا میبینیم که از لحاظ جنسی خودش رو ارضا میکنه با فکر کردن به هایمی جونگ سو. اینها در هرم مازلو، در اون بالا، در اولین مراحل گرسنگی کوچک ما هستن. و بعد راجع به شک بزرگ یا گرسنگی بزرگ صحبت میکنه، نیازها یا گرسنگی که فراتر از عالم مادی قراره بهش پاسخ بدیم. در درونمون گرسنگی وجود داره که از چیزی فراتر از جهان مادی باید اون گرسنگی روح برطرف بشه و این رو به عنوان شک کوچک و شک بزرگ در فلسفه زن نام میبرن. در شک بزرگ شما به دنبال معنای زندگی هستید، همونطور که در این فیلم هایمی اشاره میکنه در گرسنگی بزرگ ما به دنبال معنای زندگی هستیم. این تفسیر راحت ترین تفسیره که گرسنگی کوچک برای جسم ماست و گرسنگی بزرگ برای روح ماست. در همون پلان هایمی اشاره میکنه به موضوع پانتومیم بازی کردن و پرتقال و میگه اگر میخوای تجربه کنی پرتقال خوردن رو، نباید باور کنی که این یه پرتقاله و داری میخوریش. ببین چقدر جمله دقیقه. نباید باور کنین پرتقاله، فقط باید فراموش کنین که اینجا پرتقال نیست. این همون تجربه حقیقتیه که هایمی به دنبالشه، همون شک بزرگ یا گرسنگی بزرگ، همون حقیقت زندگیه. این که تجربه کردن حقیقت وابسته به بودن یا نبودن چیزی نیست. حقیقت یک تجربه درونیه، چیزی که هیچ وقت نمیشه ازش مطمئن شد. هر چقدر صبر بکنید، هر چقدر به دنبال دلایلی بگردید برای اینکه حقیقت چیه، نمیتونید دلایلی پیدا کنید که مطمئنتون کنه حقیقت چیه. چون حقیقت خود پرسشه، چون حقیقت تجربه‌ایه که شما دارید. نمیدونم دارم درست منتقل میکنم یا نه. حقیقت اون گرسنگی بزرگ، اون شک بزرگ، چیزیه که شما به واسطه اون چیزی که برای خودتون تعیین میکنید و اون چیزی که در درون خودتون بهش باور دارید شکل میگیره و اون لحظه است که در واقع حقیقت رو شما برای خودتون میسازید. این تجربه بزرگ دیدن فیلم سوختنه. ممکنه در ادامه من براتون دلایلی میارم که این حقیقت میتونه قتل هایمی به وسیله بن باشه. همه این دلایل رو که چه گناهکار باشه، چه نباشه، چه گم شده باشه، چه ناپدید شده باشه، چه خودش رفته باشه توی فیلم وجود داره و شما مخاطبید یا شما شخصیتید که توی فیلم که تصمیم میگیرید حقیقت دقیقاً چیه. واسه همینه که میگه حقیقت یک تجربه شخصیه. ممکنه من نسبت به اتفاقاتی که توی فیلم میفته به یک حقیقتی برسم و شما به یک حقیقتی برسید. این بست پیدا میکنه به کلیت زندگی و کلیت حقیقتی که در زندگی وجود داره، در یک اشل بزرگتری وجود داره. ما به دنبال هر حقیقتی هستیم، جهان معنایی رو بر اساس همون حقیقتی که به دنبال تجربه کردنش هستیم میچینیم و احتمالاً نهایتاً هم به همون حقیقت میرسیم، به همون چیزی که داریم براش تلاش میکنیم تا اثبات کنیم که این حقیقت واقعیه. و ما این پس که معنای واقعی حقیقت رو به این جهان میدیم. نمیدونم دارم خوب میگم یا نه. حقیقت مزه اون پرتقال است. وقتی شما اون مزه رو تجربه کنید، آیا مهمه که واقعا پرتقالی وجود داشته یا نداشته؟ رسیدن به اون مزه پرتقال وقتی که در دهانتون احساس میکنید، اهمیت وجود داشتن یا نداشتن پرتقال رو در بازی پانتومیم از بین میبره. حقیقت اونه. رسیدن به اون نیازمند وجود پرتقال نیست، نیازمند اینه که فراموش کنیم
پرتغالی نیست. توی فیلم درباره آتش زدن گلخانه ها صحبت میکنن. من فکر میکنم گلخانه ها چه استعاره عجیبی ساخته توی این فیلم از گلخانه. آدم ها رو گیاه ها یا گل هایی در طبیعت تصور کنید. طبیعت به عنوان مادر زندگی گیاهان رو و گل ها رو در درون خودش پرورش میده. و حالا ما رسیدیم به جهانی که گیاه ها از دامن طبیعت، از دامن مادر طبیعت جدا شدن، از دامن مادر خودشون جدا شدن و در گلخانه ها رشد میکنن. گلخانه ها فضاهایی هستند برای نگهداری مصنوعی گل ها، مثل جهان امروز ما. شخصیت های توی فیلم رو نگاه کنید، هیچ کدوم متصل به خانواده نیستن. حائمی خانواده رهاش کردن به خاطر مشکلات مالی که داشته. خود جونگسو از خانواده رها شده به خاطر اینکه پدرش خشونت‌آمیز رفتار میکرده و مادرش در کودکی اون رو رها کرده. و اینها انگار در جهان گلخانه‌ای دارن رشد میکنن، شبیه گیاهایی که از دل زمین کنده شدن و باید در یک محوطه‌ای نگهداری بشن. محوطه‌ای که انگار زندگی مصنوعی رو داره به گیاها میده. و این زندگی های مصنوعی که خصوصا در پایین شهر، در کره داره نمایش داده میشه، در طبقات پایین اجتماعی، که انگار آدم هایی که از زندگی رها شدن، آدم هایی که دچار رها شدگی هستن از دل مادرشون، از دل طبیعت، در گلخانه نگهداری میشن. به دنبال آتش زدن گلخانه هاست، به دنبال از بین بردن زندگی آدم هایی که زندگیشون دیگه ارزش حفظ کردن نداره، آدم ها یا گیاه هایی که اتصالی با دل طبیعت ندارن. حائمی یکی از اونهاست، جونگسو هم یکی از اونهاست. اما حائمی دچار گرسنگی بزرگه، به دنبال معنای زندگیه. جایی میگه که من دلم میخواد در غروب خورشید محو بشم، از بین برم. وقتی داره این دیالوگو میگه، جونگسو فقط نگاه میکنه، نظاره‌گره. اون هنوز یک گرسنه کوچکه، اون هنوز دچار شک کوچکه و فقط داره نگاه میکنه و هنوز به مرحله گرسنگی بزرگ نرسیده، مشاهده‌گره. این مفهوم رو تا نیمه های فیلم بازسازی میکنه مدام توی ذهن ما. حائمی به دنبال گرسنگی بزرگه، جونگسو مشاهده‌گر این گرسنگی بزرگه. جونگسو دوچار گرسنگی کوچکه، دوچار اینه که فقط زندگی رو بتونه، نیازهای اولیه خودش رو مثل غذا، مثل مسکن، مثل نیاز جنسی برآورده کنه. اما داره مشاهده میکنه یک پرسش بزرگی رو به نام حقیقت که حائمی بهش هدیه میده. حائمی با ورود به زندگی جونگسو یک پرسش بزرگی دقیقاً به اسم حقیقت رو بهش هدیه میده. خونه حائمی پشت به خورشیده و فقط دقایقی در روز که خورشید بازتابش از یک ساختمون، از یک برجی، از پنجره بر میگرده به خانه حائمی، حضور خورشید احساس میشه و در همون لحظه‌ای که اینا دارن با هم در واقع عمل جنسی انجام میدن، اون نور خورشید رو میبینه و بعد از اون این عمل جنسی که با حائمی داشته رو با حضور خورشید و با خودش تکرار میکنه. این همون حقیقت پرتقاله. اگر ما مزه پرتقال رو بچشیم، آیا مهمه که اون پرتقال وجود داشته باشه یا مهم نیست؟ در چند سکانس بعدی که جونگسو هم این تجربه جنسی با حائمی رو توی خونش بدون حائمی تجربه میکنه، همین مسئله هست. اگر اون داره این لحظه رو دوباره زندگی میکنه، آیا مهمه که حائمی وجود داره یا مهم نیست؟ اما میریم جلو و همچنان داریم ما هم مثل جونگسو مشاهده گریم تا میرسیم به این پلان عجیب غریبی که همه شخصیت های فیلم به یک نتیجه میرسن. صحنه این که حائمی لباسش رو در میاره و اوریان در مقابل غروب خورشید با یک موسیقی میرقصه. اینجا لحظه مهم و بکر آغاز شخصیت هاست، لحظه‌ای که همه به نتیجه میرسن. حائمی بی پرده خودش رو اوریان میکنه، آسیب پذیر میکنه
و همه سه شخصیت فیلم یعنی هایمی، جونگسو و بن به حقیقت واقعی خودشون، به اون چیزی که واقعا به دنبالش هستن و خودشونن میرسن. دقیقا هر سه این شخصیت ها اوریان میشن. هایمی با اوریانی در غروب میرقصه، همون چیزی که آرزوشو داشت، و بعد از اون میخوابه در یک تنهای عمیقی به این آخرین باری که ما هایمی رو در تصویر میبینیم. برگردیم به اون دیالوگی که هایمی میگه دلم میخواد یک روز مثل غروب خورشید ناپدید بشم، حذف بشم، و همین اتفاق براش میفته و به اون حقیقتی که از زندگی، معنایی که از زندگی به دنبالش بود میرسه. اوریان میشه، آسیب پذیر میشه و در غروب خورشیدی محو میشه از فیلم، از زندگی این آدم ها. دقیقاً به اون چیزی که میخواد میرسه. بن اوریان میشه، از حقیقت سوزاندن گلخانه ها حرف میزنه، از اینکه دلش میخواد یک گلخونه رو آتیش بزنه که در همین نزدیکی هاست حرف میزنه. و جونگسو هم اوریان میشه، بدون واسطه میره به آخرین دیالوگی که با هایمی میگه اینه که این کاری که تو کردی، این اوریان شدن و رقصیدن در مقابل ما دوتا، کاریه که فاحشه ها انجام میدن و من دوست ندارم. و این هم لحظه اوریانی ذهن جونگسوه، چون جونگسو هم تمام این مدت تصوری که از حضور هایمی داشت تصور جنسی بوده. نگاهش به هایمی، حضور هایمی نگاه جنسی بوده، نگاهی به بدنش بوده، یک مالکیت جنسی از اون میخواسته و در این لحظه اوریان میشه. بعد از اون هر سه به دنبال اون چیزی که از ابتدای فیلم قدم به قدم به سمتش میرفتن حرکت میکنن. هایمی ناپدید میشه و جونگسو وارد گرسنگی بزرگ میشه. وقتی هایمی اوریان توی غروب میرقصه، این آزادیش و این لحظه ناب رسیدن به معنای حقیقی که خودش دنبالش بوده توسط هر دو مرد تهدید میشه. یکی با نظاره کردن به اون لحظه تصمیم میگیره اگر بن رو قاتل هایمی بدونیم، اون لحظه تصمیم میگیره که این یک گلخونه‌ایه که باید آتش زده بشه. یکی بهش میگه فاحشه. ببینید از اینجا به بعد فیلم ما سه نوع حقیقت داریم و مهم نیستش که کدوم یکی واقعا پاسخ ماست. همه این حقیقت ها در همین لحظه به وقوع میپیوندن، هر سه حضور دارن، هر سه حقیقت واقعی هن. و از این به بعد هم کارگردان طوری پیش میبره داستان رو و نمیدونم چقدر میتونه دقیق و ظریف اونجوری باشه که سه حقیقت رو با هم پیش ببره و برای هر کدوم نشانه هایی برای مخاطب بذاره. بیایم فرض کنیم که هایمی کشته نشده، نشانه های زیادی وجود داره که هایمی خود به خود ناپدید شده، یعنی فرار کرده، یعنی رفته. حتی این نشانه ها وجود داره که هایمی به آفریقا هم نرفته و تمام این مدت داشته سفر ذهنی میکرده، خودش نمیرفته خونه. دوبار قبل از اینکه هایمی از سفر برگرده، جونگسو به خونش میره که به گربهش غذا بده و این دوبار خونه هایمی متفاوته. یه بار سشوار قرمز روی میزه، یه بار اتوی موی صورتی روی میزه، دکور عوض شده، انگار کسی اونجا زندگی میکنه، انگار هایمی نرفته آفریقا، انگار هایمی فقط دلش میخواد ناپدید بشه، دیده نشه و به دنبال اون گرسنگی بزرگ در همون زندگی در همون جا باشه. اگر اینطور نیست چه کسی به خونه هایمی میاد و اون دکور رو عوض میکنه؟ چه کسی اونجا داره زندگی میکنه؟ فیلم به اعتقاد من به 3 بخش تقسیم میشه. تا اینجا میشه پرده اول، تا اینجا میشه بخش اولی که جونگسو به دنبال گرسنگی کوچک در هایمی بود، به دنبال برطرف کردن نیازهای جنسیش، به دنبال اینکه با اون در ارتباط باشه، مشاهده‌گر زندگی اون بود. بعد از اینکه هایمی ناپدید میشه، حقیقت یا گرسنگی بزرگ یا به قول زن، فلسفه زن، شک بزرگ در ذهن جونگسو به وجود میاد. حالا به دنبال یک حقیقته. انگار فکر کنم میشه 3/4 فیلم ما پرده اول یا بخش اول فیلم رو داریم میبینیم که متشکل شده از گرسنگی کوچک جونگسو نسبت به هایمی
و حالا توی 1/3 انتهایی ما 2 بخش رو داریم. 10 دقیقه آخر میشه بخش سوم که بهش میرسیم و اون فاصله کوتاه میشه پیدا کردن حقیقت که جونگ سو به دنبالش میدوه به دنبال این که ببینه مفهوم آتش زدن گلخانه چیه. خواب میبینه در همون شب که در همون سن کودکی گلخانه در برابرش آتش گرفته و لبخند هم میزنه اتفاقا نسبت به آتش گرفتن این گلخانه. عقب‌تر شنیدیم که جونگ سو وقتی که مادرش ازش جدا شد، وقتی که رها شد و تبدیل شد به یک گیاهی در یک گلخانه، پیراهن‌های مادرش رو آتش زده. و انگار این تفسیری از اون احساسی که جونگ سو در اون شب داشت. من فکر می‌کنم راز حقیقت توی فیلم در این جمله نهفته است. در زبان کره‌ای برنینگ، حالا به زبان خودشون، هم معنی و مترادف با آرایش کردن یا زیباتر شدن هم هست. چرا ما باید زیباتر بشیم؟ برای اینکه دیده بشیم و برای اینکه مورد توجه قرار بگیریم. برمیگردیم به دیالوگ‌های فیلم. حائمی جایی میگه وقتی که نوجوان بودیم جونگ سو به من گفتی، فقط یک بار به من یک جمله گفتی و اونم اینه که تو چرا انقدر زشتی. و میبینیم که حائمی کلی جراحی زیبایی کرده، در واقع این عمل برنینگ رو در خودش انجام داده. پس آتش زدن یه همچین استعاره عجیبی فیلم داره استفاده میکنه. آتش زدن به معنای زیباتر شدن. این عمل برنینگ رو قبلا حائمی انجام داده. پس آتش زدن گلخانه ها شاید به مفهوم اینه که اتفاقا من این آدم های رها شده رو، حقیقتشون رو به شما نشون میدم. چون در ادامه هم میبینیم این دختر جدیدی که به زندگی بن میاد رو داره با همون لوازم آرایش میکنه، زیباترش میکنه. و چقدر عجیب این مفاهیمی که داره تو این فیلم استفاده میشه و طعنه هایی که به حقیقت داره و چقدر عمیق داره این رو به ما میگه که ببینید حقیقت رو میشه از چند زاویه به شکل‌های مختلفی دید. نکنه بن آدمیه که اتفاقاً داره کاری میکنه با دخترها که آدمهایی که به اونها نگاه‌های مادی داشتن که اونها رو برای خودشون به عنوان مالک جسمشون رو میخواستن، تبدیلشون میکنه به یک اسطوره‌های معشوقه‌ای که اینها بیتاب میشن برای داشتنشون. نکنه بن اینقدر آدم خوبیه و شاید هم بن یک قاتل زنجیره‌ای بالفطره است. این همش به این بستگی داره که ما این کلمه برنینگ رو که 2 معنا داره چطور معنا کنیم، چطور تفسیر کنیم. به معنای آتش زدن بدونیم یا به معنای زیباتر کردن بدونیم. و حقیقت همینه. حقیقت اینه که ما از کدوم زاویه داریم به یک چیزی نگاه میکنیم. در ادامه جونگ سو به دنبال حقیقت میره، به دنبال اینکه حائمی کجاست و هر چیزی که سر راهش قرار میگیره رو تبدیل میکنه به چیزی که برای خودش معنای حقیقت رو بسازه. مثل اون ساعتی که در گنجینه خاطرات بن توی سرویس بهداشتیش میبینه. ساعت حائمی رو توی دستشوی بن میبینه. خب این ساعتی نیستش که فقط یه دونه از توش وجود داشته باشه. قبلتر دیدیم که دست دوستای حائمی هم بوده. اما وقتی که ذهن جونگ سو به دنبال ساختن حقیقتیه که توی اون بن قاتل حائمیه، همه اینها رو دلایلی میدونه برای اینکه بخواد به اون حقیقت برسه. اون گربه رو تبدیل میکنه به گربه‌ای که توی خونه حائمی وجود داشته و حقیقت رو برای خودش اینطور میسازه که بن قاتل حائمیه. آیا این حقیقت واقعیه؟ نمیدونیم. بستگی داره شما به دنبال چه حقیقتی باشید. به دنبال هر حقیقتی باشید دلایلی وجود داره برای اینکه شما درست بگید. تو این 1/4 پایانی جونگ سو از آخرین اتصالهاش به زندگی گذشتهش
دست میکشه، پدرش محکوم میشه و گوساله رو میفروشه. گوساله که ازش مراقبت میکرد رو از بین میبره و دیگه هیچ تعلقی به اون جونگسوی قبلی نداره، تبدیل میشه به آدم جدیدی. آخرین ارتباطهاش گرفته میشه و میره به دنبال پیدا کردن حقیقت جونگسوی جدید. با مادرش روبرو میشه و تنها ارتباطی که با مادرش داره اینه که اون چاه واقعا وجود داشت. اصلا واقعا هایمی چیه؟ اون واقعیه یا نه؟ یا من فکر میکنم اون داره توی زندگیم حضور داره. ببینید چقدر به دنبال حقیقته، حقیقتی که تازه بهش رسیده، نه حقیقت گذشته. دیگه به دنبال پیدا کردن مادرش نیست، تمام اتصالاش از جونگسوی گذشته قطع میشه و به دنبال جونگسوی جدید و حقیقت جدیدی که در جونگسو به وجود اومده. نهایتاً در 10 دقیقه پایانی فیلم پرده سوم فیلم آغاز میشه، جایی که شروع میکنه به نوشتن جونگسو در اتاق هایمی. از اونجا به بعدش داستانیه که داره هایمی مینویسه. دقت کنید، استعاره نوشتن داستان، استعاره خلق معنا یا حقیقت. از اونجا به بعدش جاییه که میخواد باور کنه که بن قاتله. ما برای اولین بار بن رو جدا از همه شخصیت ها توی دستشویی میبینیم که داره لنز میذاره. تا قبل از اون هر کجا بن بود از زاویه نگاه جونگسو داشتیم میدیدیمش، یعنی دوربین با جونگسو همراه بود و بن رو میدیدیم. اونجا اولین باریه که تصور داره میکنه، این حقیقت رو داره توی ذهنش میسازه جونگسو که بن یه همچین آدمیه و بن رو در نگاه جونگسو میبینیم. در 2 صحنه تعریفش میکنه، کسی که داره اون دختر رو آرایش میکنه، کسی که داره توی حمام لنز میذاره و بعد در پایان داستان اون رو میکشه و در لحظه مرگ باز چه پلانی خلق میکنه. اینا هم رو در آغوش گرفتن با لبخند و انگار جونگسو تبدیل میشه به بن، تبدیل میشه به اون حقیقتی که خواسته در این 1/4 پایانی داستان بسازه برای خودش. تصمیم میگیره که حقیقت چیه و تبدیل میشه به اون حقیقت، یعنی تبدیل میشه به بن قاتل و آتش میزنه و با ساختن این آتش و با این قتل لبخند میزنه و اون معنایی که به دنبالش بود براش بیتابی میکرد، اون گرسنگی بزرگی که در 1/4 پایانی داستان دچار شده بود رو حل میکنه، شک بزرگ رو حل میکنه. همه ما آدم ها همینیم، هممون در یک جهان وحشتناکی احاطه شدیم از حقیقت‌هایی که از هر زاویه یک شکلن و گاهی تصمیم میگیریم به سمت یک حقیقتی بریم و یک حقیقت رو برای خودمون بسازیم و برای اینکه اون حقیقت رو بسازیم همه چیز رو طوری معنا میکنیم که به اون حقیقت برسیم و وقتی به اون حقیقت برسیم تبدیل میشیم به اون حقیقت. حالا جهانی رو تصور بکنید که حقیقت‌های زشت، معناهای زشت روی اون وجود دارن. جهانی رو تصور بکنید که ما به دنبال اثبات این هستیم که حقیقت چیز وحشتناکیه، حقیقت زندگی چیز بدیه. طبیعتاً ما زندگی رو نابود میکنیم. جهانی رو تصور بکنید که ما به این باور رسیدیم که حقیقت اینه که آدم‌ها دارن به ما خیانت میکنن، آدم‌ها دارن ما رو میکشن. ما به دنبال این حقیقتیم که ما دچار ظلم طبیعت قرار گرفتیم، خدا ما رو دوست نداره، پدر مادرمون ما رو دوست ندارن، ما فقیریم. تک تک این جمله ها رو وقتی که ما به عنوان حقیقت های زندگی باور کنیم تمام دلایلش رو پیدا میکنیم در زندگی و نهایتا میرسیم به این حقیقت. دقیقا میرسیم به اون حقیقت هایی که باور داریم و این فیلم داره از پرده برداری میکنه از یه همچین چیز عجیبی، عظیمی و عمیقی که حقیقت از هر زاویه‌ای قابل تعریف کردن و دلایلی وجود داره برای رسیدن به اون چیزی که شما فکر میکنید هست و میرسید بهش و تبدیل میشید به اون. جونگسو تمام دلایل رو کنار هم گذاشت برای اینکه باور نکنه هایمی رفته، برای اینکه باور نکنه اون تنهاش گذاشته و رهاش کرده و بن رو تبدیل به یک قاتل کرد توی ذهنش. حتی اگر بن قاتل نباشه، حالا جونگسو یک قاتله و اون کسیه که در بین گلخانه ها آتش روشن کرده.
این حقیقت فیلم برنینگ یا سوختن هست. فیلم برنینگ رو چرا ما به عنوان سوختن ترجمه میکنیم؟ شاید اسم اصلیش آرایش کردن یا زیباتر شدن باشه. این همون حقیقتیه که ما داریم توی ذهنمون میسازیم. امیدوارم به سمت حقیقت‌های خوب دلایل رو بچینیم و حرکت بکنیم و این فیلم شاهکار از فیلم‌هایی که قدرش به اندازه کافی شناخته نشده رو میشه هر از گاهی دید و هر بار با یک نگاهی به دنبال دلایلی باشیم که دلمون میخواد اونجوری تموم بشه. فیلم بی نهایت پایان داره. این فیلم برای همه پایان‌ها دلیل داره، چون حقیقت پاسخ نیست، حقیقت خود مسئله است. واقعیت اون چیزیه که تجربه میکنیم، نه اون چیزی که واقعا وجود داره. شبیه به پرتقالی که لازم نیست باور کنیم هست تا باشه، فقط باید فراموش کنیم که نیست تا مزه‌شو بچشیم. مرسی که سینما چی رو دنبال میکنید. مراقب خودتون باشید. میریم سراغ این فیلمایی که خیلی میشه راجبشون حرف زد. فعلا خدا نگهدار.